آیا تا حالا براتون پیش اومده که خودروتون دچار تغییر صدا و لرزش شده باشه و شتابش نسبت به قبل کم شده باشه و همزمان هم چراغ چک موتور روشن بشه و حتی در حالت درزا خودروتون دچار نوسان دور موتور بشه؟ این مشکل یه دلیل بیشتر نداره و اون هم پدیده میسفایر یا احتراق ناقص درون موتوره. میسفایر در واقع یه خطای بزرگ پیشرانه است که به طور همزمان سخت افزار و نرم افزار خودرومون رو درگیر میکنه و باعث میشه مشکلات متعددی توی خودرومون به وجود بیاد. از جمله باعث مشکل توی کاتالیست میشه و حتی باعث خرابی در این قطعه میشه و حتی باعث آسیب رسیدن به موتور میشه، چون به دلیل برهم خوردن نسبت سوخت و هوا باعث میشه به طور غیر معمول دمای پیشرانه زیاد بشه و همچنین بروز میسفایر باعث میشه تقارن موتور خودرومون به هم بخوره و باعث بشه لرزش ها و تکان هایی رو توی خودرومون احساس کنیم که منجر به فشار زیاد روی دست موتورا میشه که احتمال شکستگی رو توی این قطعات افزایش میده. پس با توجه به این مشکلاتی که میسفایر میتونه برای خودرومون به وجود بیاره و اون علائمی که توی خودرومون در واقع خودش رو نمایان میکنه، بهتره که هر چه سریعتر نسبت به عیبیابی و رفع این مشکل اقدام بشه. ببینید، منظور از میسفایر احتراق ناقص یا عدم احتراقه که به طور همزمان توی یک یا چند تا سیلندر میتونه رخ بده که به طور عامیانه میگن که خودرومون تک کار میکنه یا سه کار میکنه که بین مردم این رواز داره. اگه بخوام به طور ساده این مسئله رو بیان کنم، ببینید همونطور که میدونید توی موتور احتراق داخلی باید احتراق به طور همزمان و دقیق توی تمامی سیلندرها اتفاق بیفته. اگه بنابر دلایلی که بهش اشاره میکنم احتراق توی یک یا چند سیلندر رخ نده، مخلوط سوخت و هوایی که میخواد وارد محفظه احتراق بشه به صورت خام و نسوخته از این محفظه در واقع خارج میشه و مستقیما وارد میشه به مجرای خروجی و اون مخلوط سوخت و هوایی که مشتعل نشده بود به همراه گازهای گرمی که حاصل از اشتعال سایر سیلندرها به وجود اومده وارد منفولد خروجی میشه و به سمت کاتالیست در واقع حرکت میکنه و به دلیل حرارت بالای اون گازهای خروجی این سوخت به جای اینکه در محفظه احتراق مشتعل میشه میاد در مسیر خروجی اگزوز در واقع و در مسیر کاتالیست دچار اشتعال میشه و این قطعات رو دچار خرابی و تخریب میکنه. خب حالا که متوجه شدید میسفایر دقیقاً چیه، حالا ما چطوری بفهمیم که خودرومون دچار احتراق ناقص شده؟ اولین قدم در تشخیص میسفایر توجه به علائم و نشانه هاست. خب فرضاً خودرومون دچار این مشکل شده و ما باید اول نشانه ها و علائمی که توی خودرومون به وجود اومده رو در واقع متوجه بشیم و تشخیص بدیم. اولین نشانه دشواری فعالیت موتور در حالت درزا. اگه فکر میکنید که خودروتون در حالت درزا یا ایستا دچار نوسان موتوره و به صورت نامتوازن کار میکنه و حتی دور موتور هم نوسان داره، میتونه دلیلی بر احتراق ناقص باشه. دومین نشانه کاهش شتاب خودرومونه. ببینید ماشینایی که دچار احتراق ناقصند با مشکل کاهش شتاب در واقع مواجهند. تو این حالت با فشردن پدال گاز نسبت سوخت و هوا تغییر نمیکنه، بنابراین شما شتاب محسوسی رو در واقع نمیبینید. نشانه سوم تغییر صدای موتور خودرومونه که معمولا با لرزش هم همراهه و حتی تکانهای خفیفی رو هم شما مشاهده میکنید. نشانه چهارم روشن شدن چراغ چک موتوره. ببینید در صورت بروز مشکل توی سیستم الکترونیکی خودرو از جمله سنسورها، حالا ممکنه خطاهایی رو به سمت ECU بفرسته که در صورت در واقع احتراق ناقص موتور هم این خطاها خودش رو با روشن شدن چراغ چک نشون میده. نشانه پنجم افزایش دود خروجی از اگزوز
که حتی توی بعضی مواقع هم شما انفجارهایی رو در اگزوز خودروتون هم مشاهده میکنید که این هم نتیجه اون احتراقیه که در مسیر خروجی اگزوز در واقع رخ میده. به جای اینکه این سوخت در محفظه احتراق در واقع مشتعل بشه، میاد در مسیر خروجی اگزوز این اشتعال انجام میشه و باعث میشه حالا دود نسبتا سیاه رنگی همراه با حالا احتمال داره توی بعضی مواقع هم اون شعله احتراق رو هم شما از اگزوز ببینید. قدم دوم در تشخیص میسفایر استفاده از دستگاه دیاج برای یافتن اون خطا. ببینید معمولا میسفایر یه خطای نرم افزاری که خودش رو در قالب مشکلات سخت افزاری در واقع بروز میده. بنابراین قدم دوم در تشخیص میسفایر استفاده از دستگاه دیاج که معمولا این مشکل با کد خطای P013 روی دستگاه دیاج خودش رو نشون میده که با تعویض سنسور مشکل دار و رفع خطا میشه میسفایر رو رفع کرد. اما نکته که هست اینه که همیشه میسفایر به دلیل مشکلات نرم افزاری نیست و ممکنه به دلیل مشکلات فیزیکی و مکانیکی هم رخ داده باشه که از جمله‌اش میشه به مشکل توی سیستم زرقه‌زنی خودرومون که شامل حالا شمع‌ها میشه، وایرها و کوئل، و یا اینکه مشکلاتی در سیستم سوخت‌رسانی خودرومون شامل حالا پمپ بنزین، فیلترها و انژکتورها هم میتونه رخ بده. و اگه هم به مکانیک مراجعه کرده باشید، مکانیکا میان اون فشار کمپرس سیلندرها رو اندازه‌گیری میکنن که میتونه مشکلات در کمپرس سیلندرها هم به وجود اومده باشه، و یا اینکه در بخش تایمینگ موتور هم احتمال داره مشکلاتی رخ داده باشه که باعث احتراق ناقص بشه. بعضی وقتا ممکنه مشکلات مکانیکی عامل این احتراق ناقص باشه که این زیاد رایج نیست، ولی ممکنه مشکلاتی در خود پیستون ها به وجود اومده باشه، یا اینکه یتاقان های میلنگ هم میتونه دچار مشکل شده باشن که این هم باید توسط مکانیک مجرد در واقع بررسی بشه. پس نتیجه چی میشه گرفت اینه که در صورت بروز مشکل میسفایر یا احتراق ناقص توی خودرومون ما باید هرچه سریعتر نسبت به رفع این مشکل اقدام کنیم. حالا اگه شما هم تجربه‌ای در این مورد دارید میتونید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. ممنون از توجهتون. فعلا تا بعد.